خب دوستان خوش اومدین به کانال وارزون ایران موبایل. من نیکتو هستم و امروز اومدیم با آموزش گلد کردن گانا که اگه مولتی باز باشید تو 2-3 روز قشنگ میتونید 3-4 تا گاناتون رو گلد کنید، بعد چند وقت هم پلاتینیوم و اوریون و اینا باز کنید. اگه از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب یادتون نره تا آموزش‌های بعدی هم داشته باشید. بزنید که بریم. شما اول باید ببینید چیکار کنید. اول روی گراب میزنید، بعد اینجا همه چی براتون میاره. آپدیت هم که داده خیلی قشنگ شده دیگه، یعنی عالی شده، یعنی قشنگ یه پکیج کامل براتون میاره. خب من روی وارزون ها، روی مولتی پلیر، روی هر چی که دوست داشته باشید میتونید بذارید. یک گان رو انتخاب میکنید، مثلا گان M4 چی رو انتخاب کنیم؟ یکی از گانا رو مثلا یه ساترایزر کنم، گلدش کردم M4. روی اتچمنت ها میزنید، روی کاستماایز، اینجا روی کمو که بزنید اینجا میاره. شما روی این قسمت کامپلیتیشن میزنید، اینجا بود الان گلد کامل شده. من گلد رو میتونم بذارم. این گلد، این پلاتینیوم قفله، رنگش نمیره چیزا. پلاتینیوم قفله هنوز. ما چیکار کنیم؟ خب اگه بریم توی گان دیگه، چون M4 معمولتش رو انجام دادن دیگه نمیده، این گزینه اول میذارم کاستماایز کمو. خب اینجا وقتی روی گلد کلیک کنید میاره، میگه تمام بیس کموهای چالش رو باز کن، توی 10 بارم 3 تا کیل پشت سر هم دیگه بگیرید که این کار واقعا برای مولتی عالیه. یعنی تو مولتی میتونید زود انجام بدین 10 باره رو، توی مولتی میتونید زود انجام بدین. ولی خب توی بخش بتل رویال فکر نکنم، مگه اینکه توی آلکاتراز بازی کنید که اونم خیلی سخته. مثلا این گان خودتون رو بردارین، این دانه باشه و 3 تا کیل بده، مگه مولتی خیلی بهتره. خب حالا میگه چی؟ بیس کمو از اینجا ببره، نگاه کنید نمیشه آل کمو از این زیرش ببره. گزینه اول که کلیک کنید میزنید چی؟ میگه get the raft edge to level 2، یعنی گانه رو ببریم به لول 2. گانه راپو 50 تا کیل هم با راپ بگیرید، خودی که آسونه. یعنی همش این مدلیه تا آخر که مثلا میگه برسونه چند لول گانو تا اینجا بود فکر کنم. همه گانا اینجا باید به لول 2 برسونید. آره همه گانا اینجا باید به لول 2 برسونید. الان میگم بیشترش وسط هم باز شده، مثل کال اف دیوتی موبایل نیست، وسط هم ممکنه باز شده باشه. الان وسط هم باز شده. به لول 2 برسونید، با اون گانه هم 50 رو کیل بگیرید. حالا این هر گانی که اینجا زده دیگه، هر گانی که اینجا هست اسمش رو سرچ کنید بیارید. برای هر گانی هم اساس رایفل و اینا فرق میکنه. مثلا توی وودلند که بزنید میاد، نه تو بازم وسط باز شده. نه گانه دیگه فکر کنم داره. این آخرش چی گفته؟ میگه دول کاماس رو ببرید به لول 15، 50 تا کیل هم با دول کاماس بگیرید. خب خیلی آسونه واقعا. این معمولیتش رو انجام بدید. میتونید قشنگ بخونید. توی بخش دراگون که بزنید مثلا آورده چون که من الان ریزور بک رو بردمش لول 9، ولی 20 کیلو با ریزور بک نگرفتم، بخاطر همین این فعال نشده که این قفلش باز بشه. یعنی به همین صورته، تمامشون به همین صورته تا به آخر. مثلا نگاه کنید اینجا زده از 8 تا 5 تاشو باز کردم، از 8 تا. بعدش به همین راحتی گلد میشه. برای پلاتینیوم کردنم همون قضیه، کارتون موبایله. داره چی؟ 8 تا گلد چالش استارت، یعنی 8 تا استارت گلد باشه، 8 تاشو که گلد باشه دیگه پلاتینیوم داری. بعد گفته چی؟ با M4 25 تا تیر لانگ شات. یعنی چی؟ یعنی از دور شلیک کن باش کیل بگیر. این مثلا برای بتل رویال خیلی خوبه. بتل رویال اینو خیلی خوبه. یعنی چون مولتی مثلا شیپمنت انتخاب کنید، مپ هم نداره، مپای باز و بسته. اگه شیپمنت بریم خب خیلی سخته. یعنی تو کال اف دیوتی موبایل هم دقت کنید تو شیپمنت نمیشه لانگ شات کرد. تو کیل هاوس و اینجوری میشه انجام داد. فقط همین، یعنی به همین راحتی میتونید. حالا مثلا اسنایپر رو که بریم بخش کاستماایز رو که بزنیم، تمام و باگو اصلا شما مشاهده میکنید. گلدو بزنید میگه چی؟ میگه کامپلیت. اینم تمام بیس کاماشون رو یعنی باید باز کنید. برای تمام گانا بیس کام باز کنید. میگه 3 تا کیل بگیر 10 بار
با این گانه اسمش چیه؟ ویکتوس ایکس اماره. این هم باز برای مولتی خیلی خوبه، مثلا اگه خیلی سریع بزنید خیلی خوب میتونید کیل بگیرید، وگرنه که اصلا تیروشن دقیقا همین. تمام گانا اگه دقت کنید تمام گانا چه اساس رایفل چه اسنایپر چه شاتگانا همشون به اول بیس چالنجاشون یا بیس کامو چالنجاشون رو باز کنید، بعد برین سراغ کاری که گفته. بیشتر اکثریتشون اینه که 3 تا کیل پشت سر هم دیگه بگیرید 10 بار. یه جوری هم سخت هم آسون، مثلا برای مولتی بازا خیلی آسون تره اونه که فست اسکوپ میزنن و اینا. بعد یه سوال دیگه هم بود آقا چجوری 2 تا گان ببریم؟ خیلی آسونه. مثلا اینجا من یه استاتایفر میبرم یه اسنایپر. اینجا مثلا شما روی گزینه چند روی گزینه مثلا یک کلیک میکنید، اینجا نوشته پی پکیج، یه پکیج این پایین زیر تاکتیکال و اینا کلیک میکنید، اینجا آورده. اینجا مثلا یه چیز خاصی بهتون میده، نکنید هر کدومش یه قدرت خاصی داره. مثلا اینجا اگه بزنید نگاه کنید روی دومی، روی دومی که بعد وارد بشید روی دومی که کلیک کنید زده 2 تا گان، میتونید 2 تا گان ببرید. فست هند مثلا زودتر ریلود میکنید، بعد مثلا اگه بخواید چیز بعد سریعتر برمی‌دارید این چیزایی. مثلا من اینو میذارم اینجا، یه شاتگان برام اومد، من شاتگان دوست ندارم، یه اسنایپر میخوام. یه اسنایپر میزنیم، یه اسنایپر بخوایم بچینیم اینجا میزنیم، گیم نمیزنیم. هر کسی که سلیقه‌ای که داره مثلا سلیقه خودش میتونه بشینه. به مثلا از نظر من سعی کنید که اینو برنبرید، به جای این مثلا میتونید از چیزای دیگه استفاده بکنید. خب باز خوبه در همچه اسنایپ رایفل لول 5 یا اسنایپر پیدا میشه 100% توی من. یک کاری بردارید اینجا هم که تیر پکیج یه قدرت خوبی برای خودتون میذارید، یه اسکیل خوبی براتون میذارید. ممنون که تا اینجا ویدیو همراهیمون کردید، همیشه همراهیمون میکنید. البته یه چیز دیگه یادمون رفت بگیم که این آپدیت جدیدی که داده 2.11.0.16 فکر کنم 35 که داده متاسفانه باگ بلوپرینتس رو میده 100% بهتون. من الان با اون روشی که توی فیلم دوم فکر کنم بود گفتم بهتون، با اون روش اومدم. این اتفرندام هیچ چی نیست، چالنجام هم هیچ چی نیست. البته بزنید چالنجا میاره ولی اینجا هیچ نمایش داده نمیشه. اتفرندام که هیچ چی نیست اصلا، انگار نه انگار کسی هست، ولی میتونید برید بازی کنید، یعنی هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. اول روی ریژن استرالیا بذارید، بعدش روی ریژن اروپا بذارید، بعدش قشنگ میتونید بیاید تو بازی، وگرنه بعد کلی علافش نتتون بره، وقتتون هم بره. تازه اگه بیارم ممکنه کرش بخوره، یعنی باز این باگ رو داره. ولی خب خوشبختانه خب مثلا باگ بتل پس و اینا رفع شد دیگه. ممنونم که تا اینجا همراهیمون کردید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. خدایا رو نگهدارتون.